سرخط مهمترین خبرها: بانک‌های مفلس شده بیش از 620 میلیون سومانی مردم را تا حال ندادند. سفر یتیموف به کابل: تاجیکستان و طالبان به چه توافق رسیدند؟ و در دومین شهر کلانترین تاجیکستان دوربین‌های نظارتی گذاشته می‌شود. درود بیننده‌های عزیز، برنامه نویدی بامدادی را با خبرهای نو از تاجیکستان و جهان از استودیوی رادیوی آزادی در دوشنبه تقدیم می‌کنیم. امروز 13 سپتامبر است. بانک ملی تاجیکستان میگوید بانک‌های مفلس شده کشور از مشتریان خود بیش از 620 میلیون سومانی یا زیاده از 58 میلیون دلار قرض دارند. بانک ملی در واکنش به مطلب رادیوی آزادی نوشته است که امکان یکباره برگرداندن امانت میزاجان وجود ندارد. با نوشته این نهاد مالی بازپس دادن مبلغ مردم از فروش دارایی بانک‌ها وابسته است. بعد سال 2017 4 بانک کلان کشور تاجپرام بانک، فانان بانک، تاجیک صادرات بانک و اگروینوست بانک مفلس شدند. از این میان تنها فانان بانک امانت میزاجانش را پرداخت و مشتریان 3 بانک دیگر تا حال نمیتوانند پولهای خود را از بانک‌ها بازپس بگیرند. از جمله صالح حماد صمدова ساکن دوشنبه و مشتری تاجپرام بانک میگوید چند سال باز تلاش دارد مبلغ گذاشته‌اش در بانک را برگرداند. اما بانک ملی در پاسخ به رادیوی آزادی نوشته است که اسم این زن در فهرست قرضداران بانک نیست، در حالی که خانم صمدова میگوید پس از مفلس شدن بانک یک خانه را بر عوض قسمی از پولهایش به او داده بودند، ولی آن هم بحثی است چون نفر دیگر ادعای صاحبی آن را دارد. به اطلاع بانک ملی در زمان کار مدیران مخصوص بیش از 212 میلیون سومانی پول مشتریان تاجیک صادرات بانک، 194.5 میلیون سومانی از اگروینوست بانک و بیشتر از 240 میلیون سومانی مبلغ امانتگزاران تاجپرام بانک برگردانیده شده است. رسانه‌های افغانستان از یک سفر اعلام نشده سیمومین یتیموف رئیس کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان به کابل و دیدار و ملاقاتش با رهبران مقامات استخباراتی و نظامی طالبان خبر دادند. با نوشته رسانه‌های افغانستان این سفر در نیمه دوم ماه اوگوست صورت گرفته است. طالبان در تاجیکستان یک گروه ممنوع و تروریستی دانسته می‌شوند. وزارت کارهای خارجی تاجیکستان و کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان تا حال به این خبرها واکنش نکردند. اما یک منبع نزدیک به وزارت کارهای خارجی طالبان به رادیوی آزادی تایید کرد که سیمومین یتیموف را در این سفر دیپلمات‌های وزارت خارجه تاجیکستان همراهی کردند. با گفته این منبع، رئیس کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان با عبدالله وثیق، رئیس استخبارات طالبان، شمس‌الدین کشمی، دادستان کل طالبان و قاری فصیح‌الدین، سردار ستاد کل ارتش طالبان دیدار کرده است. نه مقامات تاجیکستان و نه مقامات طالبان درباره این سفر رسما معلومات نشر نکردند. تاجیکستان که بارها از طالبان انتقاد کرده است، روابط دیگر اقتصادی و تجارتی با افغانستان زیر رهبری طالبان دارد. در 6 ماه سال جاری تاجیکستان با افغانستان به اندازه قریب 46 میلیون دلار داده‌گیرفت داشته است. قرار است به زودی در دومین شهر کلانترین تاجیکستان دوربین‌های نظارتی گذاشته شود. مقامداران شهر خوجند میگویند اکثر کارهای سنجشی به انجام رسیده است و در صدد نصب کامراهای مشاهده‌ای هستند. از این پیش در شهر دوشنبه و شهر خروغ نیز چنین دوربین‌ها را چسبانده بودند، ولی عده‌ای از راننده‌ها از جریمه‌های کلان آن ناراضی‌اند. تفصیلات در گزارش همکارمان فرزان محمدی. چند ماه پیش در یک خیابان ماشینگذار شهر خوجند دوربین نظارتی را مقامات محلی در یک جایگی با اداره بازرسی دولتی اتومبیلی نصب کرد. این کامرای مشاهده‌ای هرچند قاعده ویرانکنی را ثبت می‌کند، اما به گفته مسئولان آن تا به هنوز جریمه‌ها را حساب نمی‌کند، بلکه برای سنجش است. موقعی همون سرمایه‌گذار شرکت خواهی کاربری کردیم که همین جریمه‌هایی که هست یک بار با از یک مقداری کم برای اینکه ما یک بار با دیدتون در کوچه رفعت حاجی موندیم چند حالت‌هایی که صدمه شد از روی همون کامرا معین کردیم پورا همون حالتی داشتیم و ما جریمه‌های معین کردیم که در یک شبانه روز یعنی اگر ما همون چند تا جریمه میشه 80% جریمه ها از حساب نبستنی و تصمیم بی‌خطری برای همین اگر ما این باز پورا همین حالت رو مونیم بسیار ممکن که مردم با کمتر وای میشن، از جهت خراجات مشکل میشن. به گفته شهرداری قرار است به زودی در 62 چهارراه و راههای گردشدار مرکز ولایت سوخت چنین کامراهای نظارتی حرکت ماشین‌ها نصب خواهد شد. این طرح با قریب 12 میلیون سومانی از جانب شرکت خواوی ساخته می شود.
این شرکت قبلا در شهر دوشنبه و خاروغ نیز لایحه شهر بی‌خطر را راه اندازی کرده بود. برخی از رانندگان شهر خوجند هرچند این نوگانی را یک تشبث خوب ارزیابی میکنند ولی طلب دارند که نرخ جریمه ها را موافق به جیب رانندگان تعیین کنند. جمعه‌بای اوزاقوف بعدی به سن نفقه رسیدن مسافرکشی میکند و از این حساب روزی خانواده‌اش را مییابد. همه ارزان چقدر ارزانی شود همه قدر نقده کجا کار ما اگه چخیل میگم نقد وای نمیماند. من آوازی من چه خشماته را باید در اوتیلیزاسی گفتاد. هرچند نرخنامه برنامه شهر بی‌خطر در خوجند معلوم نیست ولی اکثر ساکنان میگویند که این طرح باید حرکت در راهها را به ترتیب آورد و گفته آنها نصب کامراها هم کار ماموران پلیس راه را آسان میکند و هم پیش راه فسادکاری را میگیرد. هم به من باید نقلیات بسیار من شنبه هم گفتم پنجکین شم خوجم نقلیات بسیار بدی کامراها نه اول به اطاعت میکنن اولی نمیشه درون نمیشه. مقصد برای همه آدمان همین پیاده‌گر مشکل گذاشتن داره مثلا هوا هم باید نیست که کامرا شکست همه راننده ها چخیل کن ماشین راننده میگیرن برای باز میشودگاه کامرا بهتر بود. مسئولان برنامه شهر بی‌خطر هم میگویند راننده ها از ترس آنکه کامراها قانونشکنی آنها را ثبت میکند قاعده های حرکت در راه را جدی‌تر رعایت میکنند و کوشش میکنند خردترین قاعده ویرانکنی از جانب آنها سر نزند. زیرا به گفته مسئولان هدف آنها نیز جریمه بندی نبوده بلکه جاری نمودن نظام در جاده های شهر است. طرح شهر بی‌خطر بار اول در تاجیکستان سال 2013 در شهر دوشنبه فعال شده بود. کامراهای نظارتی را شرکت هواوی چین بر اساس سازشنامه با وزارت کارهای داخلی تاجیکستان در دوشنبه نصب کرد و حالا تصمیم است که در دیگر منطقه ها نیز عملی گردد. جریمه آن از 20 سامانه تا صدها سامانه معین گردیده است. فرزان محمدی، رادیو آزادی شهر خوجند. همه چیزی که میخواهند و میخواهید در اینجا هست. تازه ترین اخبار، گزارش های ویدیویی، شرح حادثه و تحقیقات ژورنالیستی. زمینه رادیو آزادی را نصب کنید و همه این را با انگشت زدن به تلفن هوشمند خود به دست بیارید. دادگاه نوعیه میرزا اولوغبک ازبکستان آزادی یک شهروند 48 ساله این کشور را برای پیوستن به شرکت خصوصی نظامی واگنر و جنگیدن علیه اوکراین 4 سال محدود کرده است. دادرس این مرد را بر اساس بند اشتراک در جنگ کشور خارجی که از 5 تا 10 سال زندان را پیش بینی میکند گناهکار دانسته اما با نظرداشت حالتهای سبک کننده جزا تنها آزادی او را محدود کرده است. محکوم شده در دادگاه گفته است هنگام کار در روسیه با شرکت خصوصی نظامی واگنر که با او 240,000 روبل ماهانه وعده کرده بود قرارداد بسته 20 می سال 2023 به جنگ اوکراین سفربر شده است. اما بعد از کشته شدن رهبر شرکت یوگنی پریگوژین قرارداد او پیش از مدت قطع گشته است. شهروند ازبکستان از تمدید دوباره قرارداد دست کشیده 24 سپتامبر سال 2023 به وطنش برگشته است. شرکت و مرگ چند شهروند تاجیکستان هم در جنگ روسیه علیه اوکراین رسانه‌ای شده است ولی مقامات در این باره جزئیات بیشتر نمی‌دهند. در 8 ماه سال جاری مقامات ولایت سوخت 578 نفر را برای افلاس کردن هوا در حجم 118,000 سومانی جریمه کردند. در این باره اولوغبک حسنوف مسئول سرریاست حفظ محیط زیست ولایت سوخت به آزیا پلوس خبر داده است. با اطلاع منبع اکثر این افراد صاحبان آشخانه و کارگاه‌های استحصالی و راننده‌های ماشین میباشند. اولوغبک حسنوف گفته است در بین افرادی که برای افلاس نمودن هوا مجازات شدند منصبداران نیز هستند ولی از آوردن نامناسب و وظیفه آنها خودداری کرده است. نقض معیارهای اکولوژی و افلاس نمودن هوا در دیگر گوشه‌های تاجیکستان هم بارها باعث نگرانی ساکنان شده است. بخش یک روزی تاریخ را همکارمون خیرامان بقازاده آماده کرده است که تحولات مهمترین تاریخ را در روز 13 سپتامبر فرا میگیرد.
13 сентябри соли 1932 сохтмони канали Калони Вахш ба поён расид ки онро канали обёрии Вахшстрой ҳам меноманд. ин тарҳи мураккаб ва мушкили муҳандисиро баъдан як мӯъҷизае номиданд ки тавонист дар рушди кишоварзӣ бахусус парвариши пахта дар ҷануби Тоҷикистон нақши калидӣ бозад. 13 сентябри соли 2019 хабари гӯё барҳам хӯрдани ширкати азими Фароз расонаӣ шуд ки чандин соҳаи сердаромади иқтисоди Тоҷикистонро дар даст дошт. вале таҳқиқоти журналистии Радиои Озодӣ дар солҳои баъдӣ собит кард ки ширкати Шамсулло Соҳибов, домоди президенти Тоҷикистон, дар соли 2021 ҳам фаъол буд. аз ҷумла дар озмонҳои давлатӣ ширкат карда як ширкати зертобеаш китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуровро чоп кард ва ҳудуди 75% пули хизматрасониҳои бозрасони давлати автомобилӣ ба суратҳисоби Фароз IT меравад. Кумитаи андози Тоҷикистон бо ин вуҷуд пойфишорӣ мекунад ки ширкате бо чунин ном вуҷуд надорад. раис ҷумҳури Тоҷикистон 11 марти соли 2020 пас аз ним соли эълони баста шудани Фароз барои он дар шаҳри Душанбе наздики 5 гектар замин ҷудо кард. коршиносон гуфтанд мақсад танҳо аз байн бурдани номи Фароз буд, на худи он. 13 сентябри соли 2016 иттиҳоди журналистони Тоҷикистон медали ба номи Акбари Саттор ва Овози Тоҷикро таъсис дод. ин медалҳо барои рушди матбуот ва беҳтар кардани маҳорати касбии рӯзноманигорон дар Тоҷикистон таъсис ёфтанд. таъсиси ҷоизаи журналистӣ дар ҳоле буд ки фаъолияти матбуоти озод дар Тоҷикистон то рафт маҳдуд мешавад. صبح امروز در بانک‌های تاجیکستان 1000 روبل روسی 116 سومونی و 100 دلار آمریکایی 1060 سومونی ارزش دارند. خوربی رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز چنین تعیین شده است. بینندگان عزیز، مدت جدا شده برای برنامه نوید به انجام رسید. خبرهای از این بیشتر را در سامانه رادیوی آزادی با نشانی azadi.org و آزادی مابی پیدا کنید. خدا نگهدارتان.